به نام یاد خدای بزرگ و سلام خدمت همه محصلان عزیز و با امید اینکه سالم و صحتمند باشید. به ششمین جلسه مضمون اصول روابط بین الملل دو خوش آمدید. همان قسمی که ملتفت می باشید و در جریان قرار دارید، در جلسه قبلی به یکی از انواع لیبرالیزم که عبارت از بین الملل گرایی لیبرال بود اشاره شد و در مورد شاخصه های آن و در مورد اندیشمندانی که زیر مجموعه این تئوری روابط بین الملل قرار می گیرند اشاره شد. امروز در مورد دومین نوع لیبرالیزم که عبارت است از ایدئالیزم صحبت خواهد شد، هرچند که همان قسمی که در جلسه قبلی نیز بنده اشاره نمودم در مورد ایدئالیسم قبلا و در جلسات قبلی نیز صحبت شد، ولی کوشش می نمایم تا مختصرا در مورد ایدئالیسم یک بار دیگر اشاراتی داشته باشم و به نوع دیگر لیبرالیسم ما و شما انشاءالله که برسیم و در مورد آن صحبت نماییم. ایدئالیسم البته دوره تاریخی ایدئالیسم از اوایل قرن 20 می باشد، همان قسمی که در اینجا شما مشاهده می کنید. ایدئالیسم در دوره تاریخی قرن 19 که سال 19 که مصادف با قرن 20 می باشد و الی تقریبا اوایل قرن 20 از 19 تا سال 1930 دوره تاریخی ایدئالیسم و یا آرمانگرایی به شمار می رود. ایدئالیسم همان قسمی که شما خود بهتر می دانید به معنای آرمانگرایی می باشد، چون دیدگاه های ایدئالیست ها بیشتر آرمانگرایانه می باشد و خیلی تحقق ممکن است که پیدا نکند و بیشتر در حد ایده ها و یا دیدگاه های غیر واقعی و یا آرمانی باقی میماند. البته هدف عمده همه این گونه های لیبرالیسم همان قسمی که قبلا هم اشاره شد پیشگیری از جنگ میباشد و با دنبال این میباشد تا اینکه در عرصه سیاست داخلی و سیاست بین الملل یک نوع هماهنگی ایجاد نماید. اگر شما به یاد داشته باشید قبلا اشاره شد که از دید لیبرال ها سیاست داخلی با سیاست خارجی تفاوت ندارد. لیبرال ها به این باور می باشند که سیاست خارجی در حقیقت ادامه دهنده سیاست داخلی می باشد. پس ایدالست ها هم به دنبال این می باشند تا اینکه به نحوی از آنها با نهادین ساختن حکومت و قانون تلاش نمایند تا با استفاده از سیاست داخلی در سیاست در عرصه بین الملل یک نوع محیطی را ایجاد نمایند تا کشورها وارد جنگ نشوند. پس تلاش ایدالست ها بیشتر این می باشد آنچه که در سیاست داخلی کشورها به آن ارزش قائل می شوند و آنچه که در سیاست داخلی کشورها اتفاق می افتد همان چیز در سیاست خارجی کشورها هم اتفاق بیفتد. ولی فراموش نکنند که این دیدگاه آرمانی می باشد. لیبرال ها به این عقیده یعنی یا به این اعتقاد می باشند که سیاست خارجی کشورها ادامه دهنده سیاست داخلی کشورها می باشد، ولی بنده با این طرز فکر یا با این دیدگاه خیلی باورمند نمی باشم و یک مثال می خواهم ارائه نمایم تا این عدم توافق بنده نسبت به این دیدگاه تا اندازه روشن سازد. شما خوب می دانید که یک شهروند آمریکایی برای آمریکایی ها و برای حکومت آمریکا بسیار ارزش دارد و اگر جان یک آمریکایی در هر نقطه دنیا به خطر بیفتد آمریکایی ها برای نجات آن آمریکایی هر کار ممکن است که انجام دهند. ما شما آخرین اتفاقی که در افغانستان افتاد شاهد می باشیم که فرد به نام انس حقانی که
یکی از مخالفین سرسخت نظام افغانستان و یکی از مخالفین سرسخت آمریکایی ها می باشد. با فشار آمریکایی ها از زندان افغانستان آزاد شد و آزادی این فرد به خاطر دو آمریکایی بود که نزد یا دو استاد آمریکایی بود که نزد طالبان موجود بودند. بنابراین به خاطر آزادی آن دو آمریکایی و یا دو استاد آمریکایی، آمریکایی ها حکومت افغانستان زیر فشار وارد میکنند تا اینکه انس حقانی برای تبادله دو آمریکایی آزاد سازد، که متاسفانه این اتفاق افتاد و انس حقانی با یک یا دو نفر دیگر از زندانهای افغانستان آزاد شد. پس بنابراین این مسئله نشان می‌دهد که جان آمریکایی برای دولت آمریکا و برای آمریکایی ها چقدر ارزش دارد. حالا در سطح داخلی آمریکایی ها باورمند به حاکمیت قانون می باشند، البته در سطح داخلی خود باورمند به ارزش های حقوق بشری می باشند، باورمند به برابری، عدالت، تحکیم قانون، آزادی عقیده و یا آزادی بیان و مسائل از این قبیل، باورهایی که آمریکایی ها به آن دارند و به هیچ عنوان دولت آمریکا و یا نظام آمریکا از خشونت کار نمیگیرد یا از زور علیه شهروندان خود کار نمیگیرد. این سیاست داخلی آمریکا می باشد. حالا اگر ما با بپذیریم که سیاست خارجی کشورها به باور ایدالیست ها به باور لیبرال ها ادامه دهنده سیاست داخلی می باشد، پس بنابراین آمریکا نباید در سیاست خارجی خود نیز از زور استفاده نماید، در حالی که عکس این قضیه مستاق دارد. آمریکایی ها برای رسیدن به اهداف خود در سیاست خارجی خود از هر گونه زور و خشونت استفاده می کنند. ما شما شاهد بودیم و افغانستان یکی از قربانیان میشه گفت که تقریبا یک سلسله اتفاقاتی بود که در سال اوایل سال 2000 اتفاق افتاد و بالاخره ما شما قضیه 11 سپتامبر را داشتیم و مداخله نظامی آمریکا در افغانستان داشتیم. حالا اگر ما بیایم قبول بکنیم که سیاست خارجی ادامه دهنده سیاست داخلی می باشد، آمریکایی ها نباید همان قسمی که در علیه شهروندان خود از زور آمریکایی ها استفاده نمی کنند، نباید در سیاست خارجی خود از زور استفاده کنند، که ما دیدیم که آمریکا به افغانستان مداخله کرد، به عراق بالاخره مداخله نظامی کرد، در خیلی از کشورهای دنیا مثل لیبیا، مثل بالاخره سوریه و یمن و غیره و غیره آمریکایی ها دخیل می باشند و از خشونت برای تأمین منافع خود استفاده می نمایند. پس اگر سیاست خارجی به باور همان قسمی که لیبرال ها می گویند ادامه دهنده سیاست داخلی باشد، کشورها همان قسمی که در سطح داخلی خود از خشونت استفاده نمی کنند، نباید در سطح خارجی خود یا برای در سیاست خارجی خود هم نباید از زور و خشونت استفاده کنند، در حالی که در حال حاضر حکومت ها و دولت ها در علیه شهروندان خود از خشونت استفاده نمی کنند یا در سیاست داخلی خود از خشونت استفاده نمی کنند، ولی در سیاست خارجی خود از خشونت به گونه بسیار قابل ملاحظه استفاده می کنند و بالاخره ما در حال حاضر مثال های خیلی زیادی از این قبیل داریم که کشورها در سیاست خارجی خود متاسفانه که خشونت گنجانیدن و خشونت جز یک از ابزار رساندن کشورها برای منافع آنها می باشد. پس همان قسمی که قبلا بنده بیان داشتم که اگر ما لیبرال ها به این باور می باشند که سیاست داخلی و سیاست خارجی یکی می باشد و سیاست خارجی در حقیقت ادامه دهنده سیاست داخلی کشورها می باشد، که با مثال هایی که بنده ارائه نمودم گفتم که من موافق با این دیدگاه یا این اصل نمی باشم. سیاست خارجی به هیچ عنوان ادامه دهنده سیاست داخلی نمی باشد، چون اگر می بود
نباید همان قسمی که کشورها در سطح داخلی از خشونت استفاده نمی کنند علیه شهروندان خود، نباید علیه شهروندان دیگر یا علیه شهروندان کشورهای دیگر یا علیه کشورهای دیگر هم نباید از خشونت استفاده نمایند، در حالی که علیه کشورهای دیگر از خشونت به گونه وافر در محیط بین الملل استفاده می شود. پس این نشان می دهد که سیاست داخلی، سیاست خارجی ادامه دهنده سیاست داخلی نمی باشد. به هر حال برمی گردیم به مسئله ایدئالیسم. خب گفتیم که ایدئالیست ها بیشتر متکی میشن به قیاس داخلی کشورها یا به قیاس داخلی، البته آنچه که به عنوان قیاس داخلی مشهور است، و آنها تلاش می نمایند تا همان قسمی که قانون در سطح داخلی کشورها نهادینه می شود، در عرصه بین الملل هم قانون نهادینه شود، در حالی که در همین قسمت هم می خواهم تبصره کوتاهی داشته باشم که متاسفانه این گونه نیست. حقوق بین الملل بارها و بارها از طرف بازیگران مختلف در محیط بین الملل متاسفانه که نقض شده است، ولی تطبیق کننده قانون یا حقوق بین الملل متاسفانه سازمان ملل متحد به عنوان یکی از سازمان‌های جهانی که ناز باید از تطبیق حقوق بین الملل نظارت به عمل بیاورد، که متاسفانه تا به حال ناکام بوده است. پس قانون در سطح داخلی کشورها قابلیت تطبیق زیاد دارد، ولی در سطح خارجی و در حقوق بین در محیط بین الملل کشورهای ضعیف مجبورند تا اینکه حقوق بین الملل تطبیق نمایند و یا از آن پیروی نمایند، اما کشورهای بزرگ و کشورهای ابرقدرت‌های منطقه‌ای و یا جهانی به هیچ عنوان پایبند حقوق بین الملل نمی باشند. اگر می بودند، نظام بین الملل و یا محیط بین الملل در حال حاضر محیط امن‌تر می بود. پس این امر هم به باور بنده که دیدگاه ایدئالیست ها می باشد ناممکن می باشد. اگر ناممکن هم نباشد، خیلی ممکن نمی باشد. خب البته ایدئالیست ها به دو مسئله عمده اشاره داشتند یا اشاره کردند که در اینجا بنده بیان داشتم. یک بحث اینه که دولت ها میگه باید، یا دولت ها و روشنفکران و افکار عمومی باید باور میکردند که پیشرفت ممکن است. بله، همه شهروندان باور دارند که پیشرفت ممکن است و ما به پیشرفت میرسیم، و همان قسمی که دنیا به پیشرفت های مهمی و بزرگ علمی و غیر علمی دست یافته. دوم، ایدئالیست ها به دنبال این میباشند یا به دنبال این بودند تا اینکه بالاخره سازمان بین المللی ایجاد شود، که سازمان بین المللی هم ایجاد شد در سال 1920، همان قسمی که در اینجا اشاره شده است، در سال 1920 جامعه ملل ایجاد شد، ولی متاسفانه که جامعه ملل هم نتوانست که از امنیت جمعی دفاع نماید و متاسفانه که امنیت جمعی سقوط میکنه و ما وارد یک جنگ دیگری شدیم که عبارت از جنگ جهانی دوم بود که در سال 1939 در دهه اواخر دهه 1930 متاسفانه که اتفاق افتاد. پس امنیت جمعی که باید جامعه ملل از آن حفاظت میکرد و حمایت میکرد و یا ناظر بر موجودیت امنیت جمعی می بود، متاسفانه که در آن کار یا آن کارخانگی خود نتوانست انجام دهد، و همین بود که جامعه ملل بعد از جنگ جهانی، بالاخره با آغاز جنگ جهانی دوم، جامعه ملل سقوط کرد و جامعه ملل از بین برفت و جای جامعه ملل سازمان ملل متحد گرفت، که باز در مورد آن انشاءالله که صحبت خواهیم کرد که مسئله نهادگرایی لیبرال می باشد. البته امنیت جمعی به این معنا می باشد که همه کشورها به این باور برسند که امنیت دنیا امنیت من می باشد. این یعنی امنیت جمعی، یعنی دغدغه تامین امنیت در رأسه بین الملل دغدغه همه کشورها باشد، نه اینکه کشورها به فکر منافع فقط امنیت خود باشند. و چون محیط بین الملل آنها پیچیده است و اگر در یک گوشه ای از جهان اتفاقی می افتد، کشور یا کشورهای دیگر تحت تأثیر قرار می گیرند و این ما وارد یک دهکده جهانی شدیم، و همین بحران صحی که اخیراً
یا در حال حاضر متاسفانه که دامنگیر جهان و جهانیان می باشد و همه تقریبا شهروندان دنیا در خانه ها زندانی نموده است و بحران صحی که عبارت از اپیدمی واگیر کرونا می باشد. پس بنابراین این اتفاق در شهر مانند ووهان چین افتاد، ولی دیدیم که در ظرف کمتر از یک ماه همه دنیا را فرا گرفت. حالا خب اگر این دهکده جهانی نمی بود و این خانه مشترک همه بشر و بشریت نمی بود، خب باید همین اپیدمی یا همین مرض در چین باید بالاخره میماند و از چین نباید بیرون میشد، که متاسفانه این اتفاق نیفتاد. همه جهانیان گرفت و ده ها هزار نفر جان خود از دست داد و تقریبا در حال حاضر که من با شما صحبت می نمایم تقریبا حدود 2,700,000 یا 800,000 نفر تا به حال مبتلا شده. پس بنابراین دنیا تبدیل به یک دهکده جهانی شده. آن اتفاقی که در افغانستان بیفتد حتما حتما پای دنیا را خواهد گرفت. پس ناامنی در افغانستان به معنای ناامنی در آمریکا خواهد بود، ناامنی در بالاخره آفریقا خواهد بود، چون همه کشورها به نحوی از آنها با همدیگر وابسته می باشند، با همدیگر یک سلسله روابط بسیار تنگاتنگ دارند. پس البته یک مسئله دیگری که در اینجا ذکر شده است، مسئله امنیت جمعی گفته شد که هر کشور بپذیرد که بالاخره دغدغه امنیت باید دغدغه هر کشور باشد و اگر یک کشور امنیت جهانی رو به خطر می اندازد، همه کشورها در واکنش جمعی سهیم باشند. البته یک بحث دیگری که در اینجا گفته شده مسئله سرمایه‌داری می باشد. سرمایه‌داری البته از دید ایدالیست ها سرمایه‌داری منجر به بروز جنگ می شود و منجر به ایجاد جنگ می شود. در اینجا به مسئله بین الملل گرایی لیبرالیسم اشاره شده است که از دید بین الملل گرایان لیبرال سرمایه‌داری عامل صلح معرفی می شود، که ولی ایدالیست ها خیلی به این دیدگاه یا با این اصل هم عقیده نمی باشند. از دید ایدالیست ها سرمایه‌داری و امپریالیسم منجر به جنگ می شود، منجر به رقابت اقتصادی. وقتی ایجاد شد این رقابت اقتصادی آهسته آهسته دامنه اش به بالاخره حوزه های دیگر و یا ابعاد دیگر که عبارت از سیاسی و اجتماعی و غیره می باشد آنها را نیز شامل خواهد شد. پس بین الملل گرایان لیبرال سرمایه‌داری را عامل صلح معرفی می کنند و اما ایدئالیست ها سرمایه‌داری عامل جنگ معرفی می کنند. یعنی دیدگاه ایدئالیست ها در مورد نظام سرمایه‌داری منفی می باشد. هرچند فراموش نکنیم که دیدگاه بین الملل گرایان لیبرال در همین جا رد شد، چون وابستگی اینجا مثال گفته شده وابستگی اقتصادی انگلیس و آلمان بود، که دو کشوری که وارد جنگ جهانی دوم علیه همدیگر شدند و شما میفهمین که آلمان جز متحدین بود و انگلیس جز متفقین بود. پس بنابراین اگر دیدگاه بین الملل گرایان لیبرال صحیح بود، پس نباید انگلیس و آلمان وارد علیه همدیگر وارد جنگ می شدند. در جنگ جهانی اول علیه همدیگر جنگیدند، در جنگ جهانی دوم علیه همدیگر جنگیدند و بنابراین این وابستگی اقتصادی منجر به جلوگیری از این دو کشور علیه در ورود به جنگ نشد. و بنابراین هرچند که گفتیم که انگلیس و آمریکا در قبل از جنگ جهانی دوم دارای روابط بسیار پیچیده اقتصادی بودند و همچنین همین موضوع باید جلو ورود این دو کشور علیه همدیگر در جنگ جهانی دوم می گرفت، که ما دیدیم که در جنگ جهانی دوم انگلیس علیه آلمان جنگید و جز کشورهای متفق بود که در کنار روسیه و آمریکا و فرانسه و کشورهای دیگر علیه آلمان نازی در جنگ جهانی اول و علیه جنگ جهانی دوم علیه آلمان جنگید. خب یک بحث دیگری که میخوام به عنوان آخرین موضوع اشاره نمایم و بحث امروزی رو ختم نمایم، مسئله
این می باشد که صلح یک پدیده طبیعی نیست و صلح از دید شماری از اندیشمندان که در اینجا به اندیشمند لیونارد وولف اشاره شده که صلح نیاز به یک سلسله پیش زمینه ها و پس زمینه ها دارد و صلح باید ایجاد شود و صلح باید به وجود بیاید و قرار نیست که ما بالاخره بنشینیم و تماشا کنیم و صلح خود به خود به وجود بیاد. پس صلح یک پدیده از دید البته شماری از اندیشمندان یک پدیده مصنوعی است و پدیده طبیعی نیست و اگر طبیعی می بود نیاز به تشکیلات نداشت. پس چون پدیده طبیعی نمی باشد نیاز به تشکیلات دارد و نیاز به پیش زمینه و پس زمینه هایی دارد تا اینکه تامین شود. پس صلح نیاز به تشکیلات دارد و این تشکیلات باید به وجود بیاید تا اینکه بالاخره صلح ایجاد شود و همین دیدگاه البته تا اندازه در افغانستان هم مستاق دارد که تقریبا ما شما حدود 5 دهه می باشد که درگیر جنگ می باشیم و اگر صلح یک پدیده طبیعی می بود باید بالاخره خود به خود به وجود می آمد. پس نیست و نیاز است تا اینکه گام ها برداشته شود که ما شما در حال حاضر هرچند که مذاکرات تا فعلا که بنده با شما صحبت می نمایم به بنبست خورده، ولی خب امیدوار هستیم که مذاکرات صلح شروع شود و آغاز شود تا اینکه صلح در افغانستان به وجود بیاید و این صلح نیاز به تشکیلاتی دارد تا اینکه بالاخره ما به صلح برسیم. و این دیدگاه لیبرال ها و شماری از اندیشمندان لیبرال هم به این امر تاکید می کند که صلح یک پدیده طبیعی نیست بلکه یک پدیده غیر طبیعی می باشد و نیاز به یک سلسله تشکیلات برای ایجاد یا برای بالاخره دست یافتن به آن می باشد. امیدوارم که خسته نشده باشید و موضوع یا بحث امروزی در همین جا ختم می نمایم و تا برنامه دیگر و تا جلسه دیگر در امان خدای بزرگ باشید.